سلام بچه‌ها، چطورین؟ امیدوارم حال دلتون خوب باشه. خب من دوباره برگشتم با یه ویدیوی خفن دیگه. این دفعه میخوام یه دونه پیستول خیلی خوب، یه پیستول 9 میلیمتری خیلی خفن رو که ساخت کشور ترکیه است رو بهتون معرفی کنم. این تفنگ یکی از پرفروش‌ترین تفنگ‌های سال 2023 و 2024 آمریکا بوده و خیلی تفنگ پرطرفدار و خفن و خاصیه. همینجوری که میخوام تفنگ رو بهتون معرفی کنم، در همون حالم میخوام یه سری اکسسوری‌هایی گرفتم که بهش وصل کنم. پس بزنین بریم این ویدیو رو از دست ندین، زنگوله رو مثل همیشه بزنین، لایک سابسکرایب یادتون نره، پیج منو فالو داشته باشین، به دوستاتون معرفی کنین و منتظر ویدیوهای بعدی من هم باشین. بریم با هم دیگه ببینیم. خب همونجوری که گفتم این تفنگ یه دونه پیستول ساخت کشور ترکیه است. اسمش رو میتونین بخونین اینجا، کنیک. این یه دونه پیستول خیلی خفن و خاصه، کالیبرش 9 میلیمتریه. بازش کنیم با هم دیگه ببینیم که چه اسلحه‌ایه. خیلی خب توی این یه دونه کاتالوگ داریم که کاتالوگش رو میتونیم با هم دیگه ببینیم. فلایری هست که خود کنیک میذاره برای تبلیغات و این هم کاتالوگ اسلحه هستش که توی این کاتالوگ از تفنگ و سیفتی های تفنگ و بیسیک های تفنگ صحبت میکنه که باید راجبش بدونین، قانونایی که باید رعایت بشه وقتی که حالا اسلحه پر هستش پر نیستش، توی حالت سیف هست یا نیست، همه اونا رو توضیح میده. کل پارت ها و تجهیزات و قطعاتش رو معرفی میکنه. نمونه هایی که از این اسلحه ساخته شده TP9SF، TP9SFL و SFT رو داریم اینجا. میبینیم که من مدل TP9SF رو دارم و همونجوری که میبینیم گفتم نشون میده که چطوری میتونین تفنگ رو لود کنین، چطوری از تفنگ استفاده کنین. حالا بیشتر وقتتون رو راجع به این کاتالوگ نمیگیرم، بریم خود اسلحه رو ببینیم. خود اسلحه داخل جعبهش 2 تا خشاب هستش. اینجوری بهتون نشون میدم. خود اسلحه 2 تا خشاب میاد باش. البته این خشاب رو من قبلا آپگریدش کردم و این قسمت پایینش رو که شما دارین میبینید توی تصویر الان، این قسمت اکستنشن مگزین هستش که اینو میتونین آنلاین یا حالا از مغازه بریم بخرین و اضافه کنین به ته خشابتون که حدودا 5 تا گلوله رو بیشتر میتونین لود کنین داخل اسلحه. میتونین توی تصویر ببینین اینجا اعدادو از 1 تا 18 تا گلوله میخوره هر خشابش، همینجوری که مشخصه. و این هم خشاب پر کنه اسلحه هست که میتونین این رو به این صورت بذارین و وقتی که پوش میکنین پایین اون فنه رو دیگه نیازی نیست که با دستتون فشار بدین بره پایین، میتونین همینجوری با این بدین بره پایین و گلوله ها رو وارد کنین که خیلی راحت تر میکنه کارتون. حالا من از قبل یه دونه از خشابا رو آماده کردم، گلوله توش گذاشتم. نمونه گلوله‌ای که من گذاشتم یه گلوله هالو پوینت. حالا به گلوله ها میرسیم، بررسی میکنیم با هم دیگه که چه تأثیراتی رو دارن و اونا رو حالا واسهتون میگم. خب همینجوری که میبینین یه دونه کیف کمری هم داره این تفنگ، به قول آمریکایی هاسلر داره که میتونین اینو به کمرتون وصل بکنین و هر جایی که میرین تفنگ همراهتون باشه. توی ایالت تگزاس شما نیازی به پرمیت ندارین که بخواین لایسنسی بگیرین یا پرمیتی بگیرین که بتونین اسلحه رو با خودتون حمل کنین. شما میتونین اسلحه رو به صورت کریان، حالا کانسیلد کری، حملش بکنین و هر جایی که قانونش هست و مجاز هست، بعضی از مغازه‌ها، بعضی از جاها، فروشگاه‌ها بهتون اجازه ورود با اسلحه رو نمیدن، اونجا نمیتونین. میتونین اسلحه رو توی ماشینتون بذارین، ولی اکثر جا توی جای پابلیک، توی جای عمومی که میتونین برین، میتونین اسلحه باهاتون باشه برای سلف دیفنس یا همون دفاع از خود. خب این اسلحه‌ای هست که دارین میبینین شما الان توی تصویر. کنیک یه رنگ خاکی رنگ ارتشی داره که من
این رنگش رو بیشتر ترجیح دادم به رنگ مشکی این اسلحه. من از قبل یه دونه دوربین اسلحه واسش گذاشتم که رد دات یه دونه نقطه قرمز داره وقتی روشنش میکنیم که هدف گیری رو باش خیلی راحت تر میکنه و دقیق تر میکنه. امروز میخوام این اسلحه رو کلا بازش کنم واسهتون، چون یه آپگرید خاص دارم. یه دونه لوله ترد شده، این تفنگی که شما دارین میبینین اینجا ترد نبوده. ترد شدن یعنی همون رزوه خورده، این رزوه نداشته، ترد نشده بوده و من این لوله رو واسش خریدم. خب ترجیحاً اگه میخواستم اسلحه رو ببرم و بگم واسم رزوه بزنن که بخوام وصل کنم، بتونم صدا خفه کن بهش وصل کنم یا حالا هر چیز دیگه ای، یا سایلنسر بهش وصل بکنم، چون لوله تفنگ از خود تفنگ بلندتر نیست، یه مقداری سخت‌تره و نمیشه روش صدا خفه کن رو وصل کرد. واسه همین ترجیح بهترینه که یه دونه جدا بخرین، چون هزینهش تقریبا همون میشه. شما $100 باید بدین که رزوش کنه واسهتون گان استورای اینجا، در صورتی که میتونین با $120 یه دونه لوله ترید شده بخرین که همونجوری که میبینین میتونین پیچشو باز کنین رو روی رزوش صدا خفه کنین که دلتون میخواد رو ببندین. حالا بهتون نشون میدم جلوتر. خب قبل از اینکه اسلحه رو باز کنین، داخل جعبه همینجوری که میبینین یه دونه فرچه واسه تمیز کردن گذاشتم، یه دونه هند گریپ اضافه گذاشتن که شما میتونین آپگرید کنین، میتونین این رو باز کنین، جای پیچ داره میتونین باز کنین و چنجش کنین، عوضش کنین اگه به مرور زمان ثابت شد که دستتون وقتی که عرق میکنه خیلی راحت تر بتونین بگیرین که از دستتون اسلحه لیز نخوره. در کل خیلی اسلحه خوبیه، من باهاش شلیک کردم، اسلحه خیلی خوبیه، خیلی دقت بالایی داره، اسلحه خیلی خاص و خفنه. خب بریم اسلحه رو باز کنیم با هم دیگه. قبل از اینکه بخوایم اسلحه رو باز کنیم، شما وقتی یه بار اسلحه رو لود میکنیم و گلنگ زنش رو میکشین عقب، اسلحه توی حالت شلیک قرار میگیره که اگر نگاه بکنین این پشت یه دونه پین قرمز رنگی رو میتونین ببینین. حالا توی تصویر بالا بهتر مشخصه این پین قرمز رنگ. این پین قرمز رنگ وقتی که اسلحه رو باهاش شلیک میکنی و ماشه رو میکشی به سمت جلو پرتاب میشه و شلیک رو انجام میده و میخوره پشت گلولتون و شلیک رو انجام میده. اگر روی حالت شلیک باشه شما نمیتونین اسلحه رو آن اسمبل یا بازش بکنین، پس از روی حالت شلیک برش میداریم. اینجا دوتا پین این بغل هست، این کناراش هست، این پینا رو فشار میدیم به سمت پایین و خود بالای تفنگ رو، آپر تفنگ رو به سمت جلو میکشیم. همونجوری که میبینید تفنگ به دو تا تیکه تقسیم میشه، یه دونه هندل گریپ و یه دونه هم آپر سکشن. قسمت بالاییش یه دونه فنر داخلش هست که وقتی که فنر رو به سمت پایین فشار میدین به راحتی در میاد و شما میتونین لوله تفنگتون رو خیلی راحت درش بیارین و لوله جدیدی رو که میخواین داخل تفنگ بذارین رو تعویضش کنین و بذارین داخل تفنگ. شما لوله رو عوضش میکنین، خیلی راحت میتونین بذارینش. پیچش رو هم میبندیم که حالا لوله در نیاد و فنر رو همونطوری مثل سری قبلش داخل تفنگ قرار میدیم به این راحتی. خب حالا اینجوری که اینو گذاشتیم دوباره به صورت ریلی و خشابی وارد داخل آپر تفنگش میکنیم و با یک فشار خیلی راحت سر جاش قرار میگیره و پینا برمیگرده به سمت بالا. حالا ما یه تفنگ آپگرید شده، یه ترد داریم که حالت تفنگ رو اسپورت میکنه. واسه یه مسابقات میتونین استفاده کنین، میتونین صدا خفه کن روش نصب کنین و یه اسلحه باحال داشته باشین. و همونجوری که میبینین خیلی راحت سایکل میشه و برمیگرده عقب و شلیک هم انجام میده. خب این از این. و حالا قسمت بعدی که میخوام اد کنم روش یه دونه فلش لایت لیزری خیلی خاص و خفنه که وقتی که روشنش میکنیم این فلش لایت رو توی دو تا حالت داره، چپ و راست. میتونید با دست، اگه دست چپ هستین با دست چپ، اگه دست راست هستین با دست راست. میتونید این پینش رو پوش کنین، این دکمهش رو پوش کنین به سمت بالا و چراغ قوه اسلحه روشن بشه. و اگر هم از لیزرش بخواین استفاده بکنین فقط این پشت یه دونه دکمه
کنترل داره که میتونید روی حالت لیزر فقط یا اینکه روی حالت چراغ قوه فقط بزنید، که اگه روی حالت لیزر بذارید میبینید که همونجوری که روی دست من افتاده لیزر فعال میشه و حالت وسط هم لیزر هستش و هم چراغ قوهشه و حالت آخرش هم چراغ قوه خالی، که من خیلی دوست داشتم اینو داشته باشم، چون آدم وقتی بعضی جا میره شب تاریک دید نداره و احتیاج به اسلحه‌اش داره، حالا باغ میرین، شکار میرین، جای خاصی میرین، میتونین از این چراغ قوه خاص و باحال استفاده کنید. اینو من از آمازون خریدمش حدود $67. برندش رو نمیدونم، یادم نیست چه برندی بود، حالا زیادم مهم نیست چون اگه بگیم تبلیغات میشه، ولی خیلی فلش لایت خوبیه. نحوه بستش هم چون این تفنگ اسپورته، یه دونه ریل داره جلو زیر خود لوله تفنگ که میتونیم ما روی ریل اونجا سوارش بکنیم، همونجوری که میبینیم میتونیم به صورت ریلی یا به صورت فشاری بندازیم داخلش و پیچاشو صفر کنیم. حالا یه مقداری پیچاشو من شل بکنم که بتونیم راحت تر ببندیمش روی اسلحه. به این صورت که میبینید ریلشو میذاریم و پیچاشو صفر میکنیم. پیچا رو وقتی که صفر میکنین سعی کنین یه مقداری از هر دو طرف همزمان با هم دیگه صفر کنین که تنظیم حالت لیزرش که به صورت تنظیمات اولیه است به هم نخوره، چون اون موقع دردسر دارین که بخواید لیزرش رو تنظیم کنین که بخواد دقیق تر شلیک بکنه. این هم از خب پس حالا که میبینیم یه دونه اسلحه‌ای داریم که هم با انگشت سمت راستمون میتونیم باهاش کار بکنیم و هم با انگشت سمت چپمون میتونیم باهاش کار بکنیم. یه دونه چراغ قوه خفن و خاص و باحال، کلا اسلحه رو اسپورت میکنه. خشاب هم که بذاریم داخل تفنگ میبینیم که تفنگ یه دونه تفنگ اسپورت و خاص و خفن میشه. من این اسلحه رو خیلی دوستش دارم، اسلحه‌ایه که اگر جایی برم با خودم میبرمش. کالیبر 9 رو داره و خیلی اسلحه دقیق و خوبی هستش. این پشت صدا خفه کنه 9 میلیمتری رو میبینید. اسم برندش رو نمیگم باز دوباره که تبلیغات برند نشه، ولی همونجوری که بهتون گفتم میتونین باز کنین رزوش رو و صدا خفه کن رو روش ببندین که 1.5 اینچ رزوش هست. خیلی راحت میبندین و الان یه دونه اسلحه خفنه با صدا خفه کن داریم که این صدا خفه کن رو هم میتونیم ما طولش رو کم کنیم، هم طول 12 اینچی داره و هم طول 8 اینچی داره. ما میتونیم این قسمت جلوی صدا خفه کن رو باز کنیم و کوچیک‌ترش کنیم، ولی خب هرچی طولش بلندتر باشه مسلماً افت صدای خیلی بیشتری داره و صدا خیلی نرمتر میشه. این هم اسلحه امروزمون. امیدوارم که از این اسلحه خوشتون اومده باشه. گلوله هایی رو که این تفنگ میگیره، یه نمونه گلوله است، گلوله 9 میلیمتریه. خب حالا 9 میلیمتری ما گلوله های مختلفی داریم با کارتریج بیشتر و مرمی سنگین‌تر و حالا مرمی های سبکتر و کارتریج کمتر که برای کارهای مختلف، برای اسپورتینگ، برای سلف دیفنس یا دفاع از خود یا حالا خیلی کارهای دیگه استفاده میشه. من چون این اسلحه رو توی خونه و برای سلف دیفنس یا همون دفاع از خود استفاده میکنم، بهترین نوع گلوله های هالو پوینت هست. گلوله های هالو پوینت روی مرمی حدود 6 تا 8 تا شیار میخوره که وقتی که گلوله از اسلحه شلیک میشه مثل حالت گل باز میشه پرهاش و وقتی که به هدف میخوره که اصابت میکنه آسیب خیلی بیشتری رو وارد میکنه یا دمیج خیلی بالاتری رو وارد میکنه به حالا هدف یا به تارگتی که دارین که بهش شلیک میکنه. ترجیحاً اگر سلف دیفنس انجام میدین این نمونه گلوله ها رو بگیرین، گلوله های هالو پوینت استفاده کنین، چون خیلی وقتی که اصابت میکنن
صدمه بیشتری رو وارد میکنن. اما اگر میرین که اسپورت شوتینگ داشته باشین یا میرین برای فان شلیک بکنین، میتونین از این گلوله های معمولی استفاده بکنین که سر کاملا گردی داره و برای حالا هدفهای معمولی استفاده میشه که خیلی هم نسبت به هالو پوینت ها ارزون تره. یه دونه بسته هالو پوینت حدودا 25 تا تیر داره و تقریبا قیمتش بین 25 تا 40 دلار هستش. اما گلوله های معمولی که میتونید ارزونش رو از 10 دلار پیدا بکنید که حدودا 50 تا گلوله داره و حالا برای فان و جایی میرین که دوست دارین حالا توی سالن شلیک بکنین یا برین باغ یا برین مزرعه خودتون یا دوستانتون بخواین شلیک کنین، از این نوع گلوله استفاده کنین. و همونجوری که گفتم گلوله ها روی خود باکس گلوله می نویسه که وزن مرمی گلوله چقدر هستش و طبق اون اینجا انتخاب میکنن و گلوله ها رو دسته بندی میکنن طبق وزنی که هر مرمی داره. هر چقدر وزن مرمی بالاتر باشه مسلما اصابت و دمیجش بالاتر میره، ولی هر چقدر پایین تر باشه خب مسلما افت سرعت پیدا میکنه و آسیب خیلی کمتری رو وارد میکنه. این هم از معرفی تفنگ امروزمون. امیدوارم که لذت برده باشین. یک بار دیگه این زنگوله رو بزنین، پیج منو لایک سابسکرایب بکنین، کامنت بذارین، به هم بگین که چه اسلحه هایی دوست دارین که من واسهتون بگیرم، ریویو بذارم واسهتون ببینینش اسلحه رو. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. مثل همیشه منتظر ویدیو بعدی من باشین. تا دیدار بعد، بدرود، خدا نگهدار.